باید این دیگه پستسی داشت من دیکار کنم. این پستسی درست کنم. من تیگه پستسی درست کنم. من تیگه پستسی بابا سکر میزیجو پستسی شدم. بسیاری نمیدم همینطور بیشتر پستسی شدم. گو کنی پستسی شدم. چی داری میگی؟ بابا من آشپزی میکنم. من آشپزی چی؟ این کاری دوفنگی برم کاری ازشم کلابو میشه اینکه نمیتونم. من نمیتونم دیگه. سنگینی افتاده دست نو. بابا چه خوشحالی درست کردی ماما. چرا آشپزی میکنی؟ تو نمیتونی بکنی؟ باشی اصلا که چیه؟ من یه آشپزی کنم.